با سلام و درود به بچه یوتیوب، خوش اومدید به کانال من. برای اولین بار یه ویدیو آنباکس میخوام بذارم تو کانالم. آنباکس یه چیز خیلی باحاله. اول زمان حد بزنید چیه، 10 ثانیه فرصت میدم همونجوری که دارید لایک میکنی، سابسکرایب میکنی، چنل رو زنگوله رو داری میزنی، واسم تو کامنت بنویس همین اول، نزن جلو ویدیو رو، ببین چیه داخلش. خب بدون معطلی بریم سراغ آنباکسینگ. یا چاقو هم آوردیم، یعنی مثلا با چاقو کار کنیم. نمیخواد یه قسمت فکر نکنم چاقو بخواد، این که به قول رسیدشه. با کارگو آوردم، میذاریم پایین. خیلی شکیل بسته بندیش کردم برامون، از این هم داره. دیدیمش بچه های پشت صحنه که استفاده ولی الان سالش دارن. خب ما ببخشید یه دونه موس گرفتیم، موس مارک ریزر باسیلیسک وی2 یه اشتباه نکنم. اینجا روی کارتونش هم نوشته که فوکس پلاس داره، 20000 DPI آپتیکال داره، یعنی این باد تقریبا میشه گفت. بعد من میتونی بشینیم آقای فیلم الان. بعد اینکه یه اعتراضی که حالا قبل که من بازش کنم من میذارم جا شما داشته باشید. و اینم که موس قبلیمه که حالا استفاده میکردم تا همین یه ساعت پیش، تقریبا شبیه همین گرفتم. این موس 20 لیر گرفتم که به پول ایران، نه 30 لیر گرفتم ببخشید، به پول ایران میشه 50-60 هزار تومان، حالا بگیم 90 هزار تومان اصلا. یه موس چاپ سگی به قول یکی از دوستام. این بعد 3-4 سال این برچسبای اینجاش هم اگه ملاحظه کنید من کندم که بهتر شه و هیچ فایده ای نداشت. بازش کردم، تمیزش کردم بلکه بهتر شه، هیچ بازم هیچ فایده ای نداشت. یعنی که قضیه موس گیمینگ و قضیه گیمینگ به جای بدی داره میره. چرا؟ از اونجایی که حالا بعد من تستش هم واسهتون میذارم، با همین موس میرم توی بازی، بعد با این میریم تو موس، با این میریم تو موس، با این میریم تو بازی. بعد به خاطر که دستم یه ذره بزرگه، خب مارکای دیگه هم داشت، یعنی مدلای دیگه از همین ریزر، ولی خب من چون که یه ذره شبیه این بود تو عکسش، گفتم از همین بگیرم که چند سال من استفاده کردم، جا دستش خوب خوده. همونجوری که داشتم میگفتم قضیه گیمینگ خیلی بد جایی داره میره. یعنی کسی که با موس ارزون داره، پلیرای ایرانی خیلی با این مشکل مواجهن، کسایی که امکانات ندارن حتی تو بازی هم جایی ندارن، یعنی طرف پینگش خیلی پایینه، موس فلان داره دیگه بازیش عالیه. یعنی در اصل به نظر من این داره برای یارو بازی میکنه، نه این. چون وقتی با این بازی میکنی کیل میگیری واقعا حس خیلی بهتری داره تا مثلا با این. اون معلومه دیگه یه چیزی که هزینه میکنی، یعنی طرف روز به روز دیگه خب موس یه کار خاصی انجام میده، یه کار نمیدونم گرافیک و اینا که انجام نمیده. خورشید پشتش به ماست، تا حالا میدونستی؟ نه پشتش به ماست. اگر برگردیم وش تمام هرچی زمین اینا را، درخت اینا را، کوها را میسوزه. پس مجبورن یه حرکت، یه آپشنی بذارن که فروش بره. باریکلا، نه باریکلا، نه باریکلا. 20000 تا DPI داره. حالا قضیه DPI رنگشو من نمیدونم، ولی یه مدل دیگه بود 25000 تا بود. بعد یه مدل دیگه هست، یعنی اگه شما بزنید تو یوتیوب متوجه میشید که اکثر امکانات باعث میشه اصلا خودش کیل بگیره. طرف مثلا موس نوریکول داره، این باد قشنگ خودش. الان من نمیدونم این قضیه فوکوس پلاس یعنی چی، یعنی فوکوس پلاس داره یعنی چی نمیدونم، مثلا خودش فوکوس میکنه یعنی چی توی ایم و ایناش.
آقا بدون معطلی کلی صحبت کردیم، حالا میگم چرا اینا همش. اینجا دیگه فکر کنم نیازی به چاقو نداره، اینجا باز گذاشتن که باز کنیم. نه همش دروغ و سیاست، میگن سیاست اقتصادی که طرف میاد امکاناتو میبره بالا، بعد تو بازی هر کی مثلا امکاناتش بهتره، تو همین قضیه گیمی تو موبایل هم رفته، بچه میره موبایل میخره، بعد میبینه نه پابجی موبایل بهش اف پی اس میده، نه هیچی، نه خبری از سی پی یو داره، نه گرافیک داره، نه هیچی. بعد به پدر و مادرش فشار میاره که آقا من فلان گوشیو میخوام که به من لگ نده 90 اف پی اس فعال شه، و این همین باعث میشه که آقا سازنده ها از گیم سوء استفاده کنن. قبلا آقا ما یه گیم میزدیم، بازی میکردیم، لذت میبردیم. الان من هرچی ما این موس میزنم یه بار میزنه یه بار نمیزنه، عشقیه. به نام خدا بهروز عشقی هستم، ملقب به اژدهای ناآرام. لپو هم صدا میکنن، مخصوصا تو بازی‌های وانتبی، یعنی مثلا CSGO، والورانت، از این سبک ما، بلک اسکواد. حالا اصلا همین الان که بلندش کردم مشخصه که آقا جنس تا جنس داره، یعنی چاپسگی کلا 50 گرم نی، این همین الان قشنگ 60 70 گرم قشنگ بیشتره. این صورت تقریبا شبیه، یعنی همونجوری که حدس میزدم، میتونید ملاحظه کنید. بله اصلا نگاه کن شما، سیمی که در این به کار بردم، سیمی که در اون به کار بردم، هر چقدر پول میدم اونقدر آش میخوره. شما خیرخک اینور اتفاقا حالتی که این موس داره اینور اونورش هم اگه دقت کنید دکمه داره. این هم که پایینشه سری برچسبای خاص خودشو داره. باز اینجاش یه چیز داره، حالت میتونی عوض کنی قسمت بعد از چند سال ساییده شد، مثلا جای دستت یه ذره کوچولوتره ولی خیلی جا دستش خوبه نسبت به این، یه ذره کوچولوتره. اصلا کلیکا مشخصه، نه دو تا قسمت RGB داره، این سری دومشه، سری سومش این قسمت های لاینش هم RGB، ولی خب این نداره، خب دیگه ارزونتر و به هر حال. سیم که اینجا استفاده کردن سیم بسیار خشک، بسیار نرم و پارچه‌ای. اینجا هم که درپوش گذاشتن که هر موقع استفاده نمی کنی شما میذاری سرش و خاک نمیگیره. هدستش هم از همین گرفتن داخلش سبز بود، نمیشه علاقه رنگ سبز دوست دارم نمیشه. ریزر کروم RGB داره، RGB یعنی شما میتونی کاستومایز کنی، همین دیگه. وقتی کاستومایز تو میتونی بکنی یعنی که هزار تا کار دیگه هم میتونی بکنی. این هم که برچسبایی که طبق معمول میده ریزر. بعد این هم که ترکا بهش میگن کلاوز، خودمون بهش میگیم دفترچه راهنما. این هم که امضای شرکتشه، دفترچه راهنماش نمیخوایم، ما ایرانی هستیم. این از موس. چیز دیگه فکر نکنم داشته باشه بخوام توضیح بدم. قیمتش تقریبا یه چیزی که دیگه اینجا داره اگه متوجه بشید یه مثبتی کم داره. اینجا یه قرقرک دیگه این زیر داره و شما میتونید تنظیم کنید که این حالت قرقرکه به چه سرعت بالا پایین بشه. مثلا حالا توی مثلا سایتی چیزی میرید یا گان میخواد عوض کنید، از این حرفا. خلاص قضیه گیمینگ به جای بدی داره میره، دارن سوء استفاده میکنن. هر کسی که امکانات بیشتری داره، من الان کیبوردش هم در آینده میگیرم، ولی خب خیلی چند سال پیش کیبورد پای نگاه میکردم گفتم یعنی یه روز میشه ما هم بگیریم، میشه، فقط بعد بخوایم خواستنی. اینجا الان نمیدونم تو ایران چند قیمتش، ولی پای من تقریبا 380 در اومد. فکر کنم الان یه ذره لیر ارزشش اومده پایین، تو ایران 2 برابر میشه تقریبا 900,000 تومان، 1,000,000 تومان. نمیدونم حالا تو ایران قضیه چجوره. یکم دیگه میریم برای تستش، اونجا زاویه دوربین رو عوض میکنم، با گوشی خودم میگیرم و تصویرم هم میذارم براتون، از گیم پلی هم میذارم.
ببینیم این موس چیکار میکنه. حالا اصلا ارزش داره آدم هزینه کنه یا که نه همش یکیه. خلاصه این بود از اینترو ویدیو. تا اینجا که بودی سابسکرایب رو بزن، زنگوله بس یادت نره زنگوله رو بچکون ماشت رنگ و تگ. حاجی در تو نرو، حاجی در تو نرو.